चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। خدا صدامو شنید. بالاخره به دستت آوردم. هر چقدر خدا رو شکر کنم بازم کمه. میدونستی؟ راستش ویدا، من به همون اندازه‌ای که دوستت دارم خیلی بیشتر از اون برات احترام ویژه‌ای قائلم. من همیشه دوستت دارم ویدا، فقط تو رو دوست دارم. این برای تو. به هم دست نزن. چی؟ ببینم چی داری میگی؟ گفتم دست نزن. ولی اگه تو منو عشقمو از ته دلت نمیخواستی، پس چرا قبول کردی با هم ازدواج کنی؟ تو میدونستی با این کارت چه بلایی سر من؟ نمیتونستم دل دوتا مادر رو بشکنم. نمیتونستم مامانتون رو ناامید کنم و خوشحالیش رو بگیرم و نمیتونستم چشمای مامانم رو اشکی ببینم. یعنی تو فقط برای خوشحال کردن اونا ازدواج کردی؟ ببینم تو اصلا معنی ازدواج کردن رو میدونی؟ دو نفر با ایمان و با صداقتشون همو قبول میکنن و همه عمر تو خوشحالی و غم شریک هم دیگه میشن. این عقد و واسه خوشحالی یکی دیگه انجام نمیدن. میدونم. پس اگه میدونستی چرا این رابطه بی ایمان رو شروع کردی و منو خراب کردی؟ من بی ایمان نیستم. پس چی هستی؟ به زمان نیاز دارم. خیلی ببخشید. ببین، من واسه این که منو به عنوان شوهرت قبول کنی بهت هر چقدر زمان بخوای میدم. اصلا نگرانش نباش. ولی لطفاً تا اون موقع منو دوست خودت بدون.
تو باید همه چی رو به من بگی، فهمیدی؟ غمت، خوشحالیت، هر چی. من با آرامش کنارتم. میدونی من بهت قول میدم که حتی اگه همه عمرتم بخوای من دوستت میمونم، نگران نباش. من هیچ وقت نه از حدم فراتر نمیرم. پس با هم دوستیم؟ پس دیگه این دست دادن رو بد ندون، ما دوستیم دیگه. مثل دوستی که میتونی بهش دست بدی. خیلی ممنونم. خب ببین، این علنگوی خانوادگی ماست، میفهمی؟ از این به بعد این علنگو مال توی.